سلام دوستان، خدا کنه که جور و سر و سر حال بوده باشین. امروز در مورد کپی تریدینگ صحبت میکنیم. شما استراتژی ندارین، شما نمیفهمین چگونه با فیوچرز کار بکنین، شما نمیفهمین چگونه مدیریت ریسک بکنین. راهی رو براتون نشون میدم که شما میتونین کپی بکنین از تریدرایی که موفق بودن، تریدرایی که ترید خوب انجام میدن. یعنی شما میرین اونا رو کپی میکنین تریدایش. هر زمان که اونا با بیت کوین یا هر ارز دیگه که اونا لانگ میگیرن شما هم لانگ میگیرین، اگر اونا شورت میگیرن شما هم شورت میگیرین. و این به شکل اتوماتیک با بایننس امکان پذیر است. مثلا شما میگذارین $100 خود رو میگذارین یا $50 خود میگذارین و با بایننس میگین که هر زمانی که احمد یا محمود یا سنور 016 یا متین یا احمد پوزیشن باز کرد، برای من هم شما پوزیشن باز کن. و ستینگایی هست که برای شما میگم که ستینگا حتما انجام بدین و با اون ستینگا شما منیجمنت ریسکتون انجام میدین و نمیگذارین کسی که شما کپی گرفتین از اون استراتژیشه اگر رو کدام اشتباهی میکنه که شما پول خود از زیاد ندین. مثلا شما 10% ریسک میکنین، شما 5% ریسک میکنین. تمام از امروز این ویدیو میبینیم. اگر شما بایننس ندارین چگونه راز هویت بکنین، چگونه ثبت نام بکنین، لینکش در پایین است. این راز هویت چگونه ثبت نام بکنین تمامش برای شما گفتم. اول شما نیاز به بایننس دارین، بعدش میتونین که این انجام بدین. در بعضی کشورها فیوچرز اجازه نداره که بایننس ارائه بده برای کاستومرای خود. مثلا داخل آلمان شما اجازه ندارین فیوچرز داخل بایننس ترید بکنید. و وقتی که شما فیوچرز ترید ندارین شما نمیتونین که وارد کپی تریدینگ شوین. شما از افغانستان و کشورهای دیگه که هستین که اونجا فیوچرز اجازه است، شما میتونین که بدون کدام مشکل بیاین اینجا و شرکت بکنین. لینک از این سایت ما در پایین بر شما گذاشتیم. فقط داخل لینک میشین، میتونین برین کپی تریدینگ رو باز بکنین و وصل بکنین اکانتتون با هر کپی تریدری که شما دوست دارین. کپی تریدینگ است. شما وقتی که اینجا بیاین میتونین دیده تمام تریدرهایی که اینجا کار کردن در 7 روز گذشته $489,000 آمریکایی کار کرده. البته یک چیز براتون میگم که شاید 7 روزه بتونه یک چانسی یک نفر بتونه چند تریدر باز بکنه و منجر به فایده شوه. بله امکان پذیر است. شما البته برای شما پیشنهاد می است که برین داخل اینجا وقتی که شدین و 30 روز حداقل باید چک بکنین کس در 30 روز کی تونسته که بهترین پول برای خود بسازه. درست است؟ یا حداقل اگر 30 روز نمیتونین 90 روز برین انتخاب بکنین تا اینکه زیادتر مطمئن ترشین. مثلا ببینید این شخص آقایی که میبینین این شخص 950 تقریبا $1,000,000 تونسته که فایده بکنه که 136 چی میشه؟ فیصد میشه. یعنی با تریدایی که انجام داده اینقدر فایده گرفته و تمام کسایی که اینجا کپی گرفته بودن همچون در حدود فایده گرفته، چون به خاطر ستینگای داره که شما باید انجامش بدین و اون مانع ازی میشه یا بالاتر از این شاید کسای فایده کرده باشن و کسای پایینتر از او، چون تمامش منحصر به فرد است و تو میتونی یا هر کس دیگه میتونه ستینگای منحصر به فرد خود اینجا بگذاره. خب ما دیدیم که در 90 روز گذشته یا آقا که میبینین به نام KN اوت مین یا کنات مین است یا هر نامی که شما میگذارین، شما میتونین ببینین که 848 نفر فالو کرده، 848 نفر و اینجا میبینین که 90 روز گذشته MDT 68%، یعنی asset under management است، یعنی چقدر پول پیش از این است. تقریبا $16,000,000 آمریکایی زیر منیجمنت این آقا یا این شخص است و در 90 روز گذشته $1,000,000 تقریبا فایده گرفته. که اینجا میتونید شما $600,000 گرفته که اینجا $7,000,000 زیر منیجمنت زیر دست از آقا است که ترید میکنه و این کل پولا مربوط به کسایی میشه که اینا را فالو همچنان میکنن. یعنی تمام پول از خود از آقا نیست. مثلا من میرم اینجا کپی میکنم و پول اینجا وارد میکنم و پول میاد asset under management ازی میاد و هر وقتی که پوزیشن باز میکنه با تمام حجم بالا باز میکنه. درست است؟ پس شما متوجه باشین که این پولا از خود شخص نیست، پولایی هست که دیگرها برش داده. اینجا پینلش هم میبینین که پینل یعنی همون فایده‌ای که انجام داده 90 روز گذشته. حداقل 30 روزه باید شما ببینین که چقدر فایده این شخص ببینید و بازم در رنکینگ اول است. ریسک بر ریوارد و فایده هایش که هست تمامش اینجا گفته، شما میتونین برین چکش بکنین. MDD یعنی در مقابل هر تریدی که انجام داده چقدر آدم نقص کرده. اینجا میبینین که MDD 30 روز گذشته 0.00 است، اصلا نقص نکرده. تریدایش همیشه وقت نقص ده نبوده و نفرای راش هم داشته باشیم اینجا که این زیاد نقص کرده باشه. بذار ببینیم اینجا ببینید 100% طرف در نقص بوده. وقتی پوزیشن آورده 5 روز یعنی $500 نقص کرده، دو نفر هم فالو داشته 100% نقص. اینجا 100% نقص کرده و وقتی شما 100% میبینین و از
1% بالا میره قابل اعتبار نیست و شما بالا از اونا پول خود کپی نکنین، چون اونا پولتون میتونه که در یک لحظه از بین ببره، چون اصلا منیجمنت ندارن، اصلا ترید درست انجام نمیدن. پس شما فهمیدین که MDD یا همون نشان دهنده از این است که اینا چقدر تونستن که سود به بازار بدن و چقدر به نفرایی که اینا رو فالو کرده سود بر از اونا بده یا فایده بر از اونا بده. که اینجا AUM asset under management است، یعنی چقدر پول پیش از اینا هست. مثلا پیش از این آقا که ببینین 17 میلیون، 7 میلیون، 5 میلیون، 3 میلیون، 3 میلیون، نظر بر رنکینگ اما قسم پایین بالا میره که آقا فعلا شخص نمبر اول است فعلا. و کپی تریدر، چند نوع کپی تریدر داریم که تمام شما میبینین در 30 روز مثلا 80000 فایده کرده، 15000، 600000 فایده کرده. تمام رنکینگ از که میبینین اینا نسبت به پول شما فرق میکنه، نسبت به فیلتری که شما انجام دادین فرق میکنه، نسبت به کاری که شما انجام میدین فرق میکنه. کپی تریدر پینل، اینا پینل هاش باز هم گفتم براتون از هر کسی فرق میکنه، از یکی زیاد، از یکی کم، یکی ریسک بالا میپذیره، یکی ریسک کم میپذیره. اینا برای شما میگم شما چه قسم انجام میدین. شارپ ریشیو، کسایی که بسیار زیاد مثلا فایده گرفته هستن، ببین اینجا 100% یا 500%، اینا کسایی هستن که خیلی زیاد لورج بالا میگیرن یا ترید به اندازه زیاد انجام میدن که قدر فایده گرفته. و 14% پوزیشن‌هاش منفی خورده بوده، 6% هم اینجا، مثلا 9%، 0.6%، 6.9%، 8%. اینا رو متوجه باشین وقتی که شما میخواین بگیره انتخاب بکنین. مثلا فرض کنید من میخوایم بهم یا آخر انتخاب بکنم، اینجا برای شما گفته که فیکس ریشیو اونلی. تا حد ویدیو رو ببینید که درک بکنید که من در مورد چی صحبت میکنم. درس تریدینگ ساده نیست، ویدیو زیاد است و ما با ساده ترین شکلش ما میخوایم برای شما آموزش بدیم. این دیدیش 30% است، یعنی امکان از این است که از 10 ترید 3 ترید از اشتباه باشه. و گفته first place in 2022 سال 2022 در بایننس نمبر اول بوده و بالای 30 دانه کوین تاپ سی، یعنی سی بهترین کوین ترید میکنه. Apart from both long and short، هم شارت میگیرن و هم لانگ میگیرن داخل ترید خود. توتال کاپیرز 2000 نفر کپی کرده و کاپیرز نقدر دی تریدینگ 89 روز است و پوزیشن خود کلش پرایوت مانده، نمونده که کسی ببینه که چقدر پوزیشن استوری زیره که شما ببینید اینجا. اوپی یوزی زیر گرفته، لانگ گرفته که فایده شده مثلا $75، 60 چند $200، $100، $2000. سوینگ تریدینگ کرده، مثلا تریدای کوتاه مدت، بلند مدت، همه تریدار اینجا انجام داده. و فایده از اینا چی هست که شما این کار رو انجام میتن؟ یا این هست که بایننس برای 10% از کمیشنه که شما میرین فالو میکنین که بایننس خودش میگیره به اینا میده. یعنی چی؟ شما وقتی ترید میکنین 0.01% کمیشن به بایننس میدین و بایننس از اون کمیشنی که میگیره 10% از اون رو به اون شخصی که این کار انجام میده. یعنی مثلا $10 میلیون حجم تریدش باشه، میشه کمیشنش مثلا چند هزار دلار میشه، از چند هزار یک چیزی پولش بایننس به این آدم میده و این بایننس از کاستومرها و از کسایی که ترید میکنن نمیگیره پول اضافی و بایننس از جیب خود به آدم پول میده تا اینکه بتونه که فعال باشه و ولیوم تریدش یا ولیوم تریدینگ بایننس بلند ببره. یعنی نشان میده که داخل بایننس ترید زیاد میشه و صرافی‌ها از ترید زیاد، از ولیوم زیاد درآمد دارن. اما شما فرض کنین از هر کس فرق میکنه که از فایده های شما پول میگیره. ببین اینجا میخواین که شخص حالا یا آقا رو میخواین شما کپیش ترید بکنین، کپی میکنین فیکس اماونت است و فیکس ریشیو است. فرقای دو چی است براتون میگم. فیکس اماونت است که شما میگین مثلا $50 میخوایم بگذارم و از $50 اضافه نباشه، فقط $50 و هر اوردری که میکنین شما بگید مثلا $50 اوکی، شما گذاشتین $50 به هر ترید خود گذاشتین اوکی. اینجا میگین مثلا چقدر کپی اماونت، چقدر پول شما اینجا باشه، مثلا این طرف از 20000 کم، مثلا نه 20000 هم که هست 30000، مثلا 30000 میتونه شروع کنین. شما $30000 باید اینجا حتما شما باید داشته باشین که بین با یه اوقات ترید انجام میتین. از دیگرها فرق میکنه، از دیگرها میتونین با پول کمتر میتونین. مثلا میم کسی دیگر انتخاب میکنین که پول کمتر از ما شما بگیره، فرض کنین یا خواسته میخوایم اینو بگیریم که چقدر پول میخواد. البته من نمیگم که حتما برین انجام بدین، فقط نشون میدم که چه قسم سدنگایتون انجام میکنین. کپی میکنین فیکس اماونت، من مثلا میگم 50 به هر تریدی که باز میکنه 50 یورو، مثلا $1000 اینجا میمونین. شما میتونید که اینجا مثلا $10 نه
$100 هم بگید، از $100 میتونید شما شروع بکنید و پروفیت شیرینگش هم 10% است. یعنی 10% از فایده خودتون هم برازو میتونید 10% هم از بایننس میره که 20% میشه و شما میتونید با $100 امروز یا شروع بکنید. مثلا میگه هر پوزیشن با $10 باز بکو، $100 پول میخوایم اینجا بگذارم و توتال استاپ لاس من چی هست؟ مثلا اگر $100 من از $75 به پایین آمد دیگه من از بازار برآمده مثلا 30% میگن 30% پول من اگر نقص کردم من از بازار میبرم مثلا، یا 15% مثلا شما میگن 15% نقص کردم میبرم، یعنی شما منفی 15 شدین 85 برای شما میمونه، منفی 15 شدین مکمل پوزیشن شما را بسته میکنه باید و نمیگذاره که زیاد نقص بکنین. حالا این نظر بر شخصیت شما فرق میکنه که آیا شما ریسک پذیر هستین، آیا شما ریسک پذیر نیستین، آیا شما چیکار انجام میدین با بایننس، با کدام استاپ لاس قبول دارید، یا مثلا میگی بدر 50 کار میکنم تا زمانی که پولیم $100 من $50 نشه پوزیشن ما را باند بذار که باشه حالا پایان می بالا، یا من $5 نقص میکنم هر زمانی که پولم $95 شد پوزیشن ما را بسته که من نمیخوایم از زیاد نقص کنم. اوکی مثلا من میگذارم روی 20% اگر نقص بکنم برای من اوکی است. مثلا نسبت به پولی که اینجا گذاشتم میتونم که مثلا $24,000 $25,000 بگذارم، میتونم $100 بگذارم. ما میگیم ادوانس است. ادوانس چی است؟ کپی لیدر تریدرز مارجین مود. شما فیکس مود میمونین. فیکس مود که است اگه کراس اگه ایزولیت است. کراس اگه بانین شما مثلا $100 میگذارین، شما میره 100% نقص میکنین از پولی که اونجا گذاشتین، از او استفاده میکنین تا اینکه شما لیکوید نشین. ولی توصیه میکنم ایزولیت انتخاب بکنین. شما مثلا $100 در یک پوزیشن میمونین، اما $100 شما صفر میشه، نه پولی زیاد دیگه، نه از اکانتتون پول کم دیگه نمیشه. خب اینجا شما میتونید از 100% زیادتر نقص بکنید، مثلا 200% شما کراس هستین و ایزولیت خوبیش این است که از 100% شما را زیاد نمیمونه که نقص بکنید. پس اینجا میتونید این انتخاب، میتونید که از همون کسایی که شما میرین فالو میکنین میتونید که از اون انتخاب بکنید. و کپی لیدر تریدر بازم فیکس هم شما میگین که نخیر هر پوزیشنی که تو باز میکنی، حالا آقای سنور هستی، احمد هستی، هر کسی که هستی، تو لیوریج 10 میگیری، ولی من لیوریج 2 با بالا نمیگیرم. $2 خدا مثلا ما $100 گذاشتیم، هر پوزیشن هم $10 باز میشه، من فقط لیوریج 2 میگیرم. درست است؟ یا مثلا میگید مثلا کسایی که شما کپی کردین اون میگه که من مثلا لیوریج 4 یا 5 گرفتیم، تو میگی نه تو وقت 5 گرفتی من لیوریج 10 میگیرم. پس چی میکنی؟ هر پوزیشنی که برای از آدم باز کرد مثلا با لیوریج 2 مثلا میره لیوریج 1 میگیره، برای تو لیوریج 10 باز میشه. اگر او 10% پایین به لیکوید نمیشه ولی تو لیکوید میشی. اینا متوجه باشین. تیک پروفیت مثلا برای من میگه که نشته میگه که هر پوزیشنی که آدم باز میکنه 20% فایده کرد برای من بفروشه و هر زمانی که 10% نقص کرد برای من سوداش بکن. یعنی چی؟ شما $10 گذاشتین، هر زمانی که $10 شما $12 شد مکمل پوزیشن شما رو بسته میکنه و هر زمانی که شما یعنی $10 شما $1 نقص کرد، یعنی چند نقص میکنین؟ 90% فایده تان هست و 10% نقص کردین پوزیشن خارج میشین، یعنی یک بر دو شما اینجا ترید باز میکنین. اگر خلاصه رو بگم شما $100 ترید باز کردین، زمانی که پول شما $120 شد اتوماتیک پوزیشن شما بسته میشه، به خاطر که شما گفتین من هر ترید 20% فایده میگیرم، زیادش در من کار نیست. اگر با این شما ماندین استاپ لاس 10%، اگر $100 شما طرف 120 نرفت اومد پایین آمد تا $91 هم کیس از 90 شد، پوزیشن تون رو بایننس بسته میکنه، به خاطر که شما اینجا ریسک برای بایننس گفتین که چقدر ریسک شما میخواین بکنین. اینجا ریکمند که 20% انتخاب کنین، بالا 20% انتخاب میتونین، پایین میتونین، بالا انتخاب کنین. می کانفرم میکنین که ما 10% از پول خود به یادم میتونم با اگری هستین با سرویس اگریمنت بایننس و تمام چیزا رو انتخاب کنین. فیکس ریشیو کاستا شما مثلا من کپی مثلا ترید میکنم $100 مندازم توتال استاپ لاس ما ریکمندش حالا مثلا چقدر باشه، مثلا میگه که من تا $70 پولم شبه اوکی هستم، تا $70 نقص بکنم اوکی هستم، $30 یک پیسه من 70% نقص نه خیلی زیاد است، 30% مثلا نقص میکنم هر زمانی که پولم از 70 پایین شد و من برای من کپی تریدینگ تا کار ندارم، نیاز ندارم چون پول من نقص کرده هستم و این یک کاری بسیار خوب است برای اینکه شاید نفری که ترید میکنه یک پوزیشن ناقی بگیره پولای کلی صفر بکنه، پس اجازه نمیدی که پول تو زیاد صفر شود. پس این ادوانس عین شکل که بر شما گفتم رو انتخاب میکنین، کانفرم و قبولش میکنین و این فیکس است و این فیکس ریشیو است که فرقش براتون گفتم که چی کار انجام میده. اینجا زیادتر مثلا شما کپی اماونت میگین یک اوردر چقدر پول باشه چقدر نباشه و اینجا نظر به نفر که باز میکنه، مثلا نفر با $100,000 باز میکنه، اگه تو $100,000 داشته باشی با $100,000
میره طرف باز میکنه، چقدر پیسه که تو اینجا گذاشتی. و به نظر من فیکس اماونت شما شما انتخاب بکنید. بهتر است که شما خودتون برش بگوین که چقدر پول انتخاب بکنید اونجا، چقدر شما استفاده بکنید، چقدر استفاده نکنه، کی به نظر من بهتر است. بعدش میرین تمام اینجا کانفرم کنیم، کپی تریدینگ میزنین، شروع میکنه. هر زمانی که شخص ترید لانگ میگیره برای شما لانگ میگیره، هر زمانی که شارت بگیره برای شما شارت میگیره، و هر زمان هر کاری که انجام بده رو برای شما انجام میده. مثلا طرف ببینید تا فعلا ویدیو رو اول پرو کمتر بود، فعلا 501,000 دلار فایده گرفته فعلا. یعنی هر دقیقه میتونه که زیاد و کمتر شه. و اینجا مثلا ای آقا با 30,000 دلار نداشته باشی داخل اجازه نمیده و 20% از فایده هایتم میگیره و اون قسمت فایده میده، فایده خودم میگیره و کار کپی تریدینگ می هسته. حالا اگر شما استراتژی ندارین، اگر میخواین که داخل تریدینگ بین و بدون استراتژی کار بکنین، چیزایی رو گفتم حتما تعقیب بکنین و حتما ویدیو رو پاوز بکنین اگر رفتین کپی تریدینگ میخواستین انجام بدین. جایی که برای شما گفتم نکات بسیار اساسی و مهم است، حتما این نکات رو در نظر بگیرین. در صورتی که این نکات در نظر نگیرین، پولای خود میتونین که صفر بکنین و بعدش نگوین که ای کاش کار انجام نمیدم، ای کاش کار انجام میدم. پس ویدیو رو باز دوباره ببین اگر نفهمیدی که چی است، تا حد ویدیو رو ببین که درک بکنی که من در مورد چی صحبت میکنم. درس تریدینگ ساده نیست، ویدیو زیاد است و ما با ساده ترین شکلش ما میخوایم که برای شما آموزش بدم. پس از شما خواهش میکنم اگر ویدیو رو نفهمیدین دوباره ویدیو رو از سر تا آخر ببینین تا که مکمل برای شما حفظ شود. در غیر صورت پولای خود از دست میدین داخل تریدینگ. و همچنان اگر آموزش در مورد صرافی‌ها یا میخواین پلیلیست های ما رو تعقیب داشته باشین، در بخش صرافی‌ها پلیلیست بایننس تعقیب داشته باشین که برای شما پلیلیست جدید است و در مقابل داخل از این برای شما از 0 تا 100 تریدینگ داخل بایننس برای شما آموزش داده است. چگونه ثبت نام میکنین، چگونه رضایت بکنین، تمامش برای شما گفتیم. شما میتونید تعقیب کنین. و حتما یوتیوب ما رو سابسکرایب داشته باشین به خاطر ویدیوهای بعدی ما که چگونه شما میتونین به استقلال مالی خود برسین. الله حافظ و ناصر همه شما.